گزارش اختصاصی مهرداد قاسمفر از رادیو فردا در مورد نقض حقوق پیروان اهل حق. اهل حق یکی از شاخه های عرفان در مذهب شیعه اثناعشری جعفری است که در سده 7 هجری توسط سلطان اسحاق بنیان گذاشته شد. مسلک اهل حق به خاطر نقل سینه به سینه کلام های بزرگان این مسلک، همچنین استفاده از ادبیات استعاری، به مرور زمان دچار تغییراتی شده بود و این از آن جهت بود که بیشتر پیروان این مسلک مراسم آیینی خود را اسرار الهی می دانستند و آن را از غیر اهل حق پنهان می کردند. مهرداد قاسمفر در بخشی از این گزارش گفتگویی داشته با دکتر سید مصطفی آزمایش، مدیر مسئول روابط بین الملل انجمن جهانی پاسداشت حقوق بشر در ایران، در خصوص نقض حقوق پیروان اهل حق در ایران که آن را با هم می شنویم. دست کم برای اهل رسانه کمتر هفته و ماهی است که خبری از برخورد نیروهای امنیتی با اقلیت‌های مذهبی در کار نباشد. خبرهایی که از دستگیری و زندان و حتی اعدام را در بر می‌گیرد. اگرچه به گفته پیروان این اقلیت‌ها خبرهای منتشر شده تنها بخش کوچکی از حقیقتی هستند که روزانه و به صورتی سیستماتیک بر ایرانیان پیرو اقلیت‌های مذهبی در نظام جمهوری اسلامی اعمال می‌شود. در برنامه این هفته بیش از صدای کارشناسان و تحلیلگران، صدای خود پیروان برخی از این مذاهب را خواهید شنید تا شاید از آنچه بر آنها رفته و می‌رود تصویری موجز ترسیم کند. مصطفی آزمایش از پیروان اهل حق از سابقه نخستین برخوردها میگوید. دقیقاً 7 سال قبل، یعنی 1 سال مونده بود به پایان ریاست جمهوری آقای سید محمد خاتمی، یک کتابی در ایران منتشر شد به نام سلوک در تاریکی، که این کتاب بر علیه کلیه سلاسل اهل حق نوشته شده بود و نویسندش البته یه شخص مجهول الهویه و گمنام بود، با یه اسم مستعاری هم اون کتاب رو امضا کرده بود البته، و این کتاب در سطح بسیار وسیعی توضیح شد که هدف این بود که گفته بشه که اهل حق یه جماعتی هستند شیطان پرست و مخالف قرآن و بیرون از امت اسلامی، و یا اینها باید از عقاید بزرگان خودشون توبه بکنن، یا اینکه همشون در واقع به سرنوشت خیلی شوم گرفتار میشن. مصادیق برخوردهای نظام اسلامی با اقلیت‌ها و گرایش‌های متفاوت مذهبی نیز اگرچه در دوره‌های مختلف متفاوت بوده، اما به طور منظمی انجام می‌شود. ناملایماتی که بر اهل حق و دراویش ایران می‌گذرد را مصطفی آزمایش باز می‌گوید. حتی قبرستان‌های بزرگان اهل حق رو تخریب کردن، نه فقط این که مثلا اون گنبد قبرستانشون رو که زیارتگاهشون رو تخریب کردن، بلکه حتی استخوان‌های امواتشون هم در آوردن، و بعد از این هم چنان فشارهای سنگینی روی اهل حق آوردن که بسیاری از پیروان اهل حق ناچار به کتمان عقیده خودشون شدن. اما چرا نظام جمهوری اسلامی نه فقط با مخالفان سیاسیش، بلکه با هر دیگر اندیشی و از جمله اقلیت‌های مذهبی ایران که سالها در این سرزمین زیستند و در اغلب موارد هم در آرامش چنین